درست در همون سال 1978، یعنی زمانی که من داشتم فارغ التحصیل می شدم، مایکل گاف متیوز به من اومد پیشنهاد کرد که ما به تو پیشنهاد میکنیم که تو اینجا برای اسیستنشیپ بمونی و استفاده کنیم ازت. خب اولین حرفی من بهش زدم گفتم خب حقوق من چقدره؟ گفت ماهی 250 پوند. گفتم معذرت میخوام، من الان دارم ماهی 180 پوند کرایه خونه فقط میدم، چطوری؟ گفت خب نه این پایه است، شروع میشه و میره بالا. گفتم معذرت میخوام، من همینطوری گفتم نه قبول ندارم. رفت و آمد و هفته بعد گفت من تو بورد کالج صحبت کردم، ما 350 پوند میتونیم به شما بدیم. من اومدم با فیلیپ کنن معلم خودم شروع کردم مذاکره و مشورت کردن. خب البته به شما بگم اصلا تمایلی به این که حتما بمونم نداشتم، دلیلش هم به شما خواهم گفت. فیلیپ کنن گفت تو الان اگر که بیای اینجا و شروع بکنی به کار کردن، 25 سال دیگه تازه سرشون رو بلند میکنن و میگن خیلی متشکریم، حال شما خوبه، شما کی هستین؟ 25 سال. گفتم چطور مگه؟ گفت منو میبینی؟ گفتم بله. گفت ملکه الیزابت به من کار سفارش داده، من کارهای بزرگ نوشتم این ور اون ور، اما 25 سال صبر کردم و هنوز که هنوزه کسی من نمیشناسه. و درست مثل صف اداره پست که شما توی انگلیس میرید 60 نفر وایسادن، شما تو اون صف هستی، باید وایسی، هیچ کس بهت نمیگه چی کار داری، اما دم گیشه که رسیدی سرشون بلند میکنن، کاری به پشتیات ندارن، میگن چی کار میتونیم برای شما بکنیم؟ What can I do for you؟ و شما میگید که آقا من میخوام این کار کنم. شما نیم ساعت هم اونجا وایسی، حق به پشتی نمیده، حق با شماست و شما وقتت باید کاراتو انجام بدی. درست عین این صف شما در هنر و موسیقی هم عین همین رو میبینید. 25 سال اقلا باید وایسی تو این صف تا نوبتت برسه. خب من اینها رو که شنیدم اومدم به آقای متیوز که رژیسرار ما بود، گفتم که نه من با شرمندگی میخوام برم. گفت چرا؟ کجا میخوای بری؟ گفتم حقیقتش من تو مملکتم یه ارکستر رادیو تلویزیون دارم، یه ارکستر سمفونیک دارم، یه ارکستر اپرا دارم، یه ارکستر مجلسی رادیو تلویزیون دارم و ارکسترهای متنوع دیگه. منم یکی از ماکسیموم 20 آهنگساز ایرانم که وارد میشم. اقلن از من در سال 2 تا 3 تا کار اجرا خواهد شد. پس من ترجیح میدم توی فضایی باشم که این امکانات برام وجود داشته باشه. اینه که من میام با عزتون در مملکت خودم و اونجا خدمت میکنم. گفت هر جور دلت میخواد. که ما آمدیم و قبول نکردیم و خب برخورد کردیم به انقلاب که تمام اون چیزایی که فکر میکردم همش بر هم ریخته شد. یعنی در حقیقت به اون چیزی که فکر میکردم که فقط همین 20 آهنگساز هستیم، این ارکسترها رو داریم و غیره، برخورد نکردم و این طول کشید و هنوز هم برای آدمی مثل من ادامه داره. دانشگاه رو به هر حال دوستان بودن، شاهین فرحت بود، خانم پری برکشتی، دکتر محمد تقی مسعودی. در همون زمانم رئیس دانشکده هنرها محمد رضا لطفی شده بود. گفت آقا بیا شروع کن به کار کردن. ما رفتیم و مدارک رو بردیم برای استادیاری، در دانشگاه شروع کنیم به کار. خدایی نکرده قصد گله ندارم، ولی من 18 ماه یعنی تا شهریور 59 من اونجا کار کردم که خب 15 ماهش که از فروردین 58 تا خرداد 59 باشه تدریس و
چون مدتی بود دانشکده بیکار شده بود، به جای 25 نفر 24 نفر هر سال، سال 58 50 نفر هنرجو گرفتن. خب تدریس به اینها خیلی سخت بود توی کلاس. من کلاس ها رو 2 گروه کردم، 2 تا کلاس 25 نفره و 2 بار در هفته درس میدادم. بنابراین ساعت‌های کارم حتی بالاتر و حکم منم در دست برای اینکه استادیار دانشگاه باشم. ولی این 18 ماه من 1 ریال دریافت نکردم. یعنی تمام مدت من مجانی کار کردم. بعدش هم که انقلاب فرهنگی شد به ما گفتن که شما نیاز نداریم. برای همینی که من به گوشه اتاق پناه بردم به تدریس خصوصی پرداختم. البته در دانشکده هنرها من تئوری هارمونی و ارکستراسیون تدریس میکردم. ارکستراسیون مربوط به سال 4 بود و تئوری هارمونی سال اول رو و سال 2 رو فکر میکنم تدریس میکردم و هنرجویان بسیار بسیار مستعدی همون سال اومدن در دانشکده هنرها که بچه‌های خیلی به نامی هستن. بعضیاشون امروز مثلا آقای سیاوش بیضایی، مثلا گاگیک بابایان که پیانیست بسیار معتبری است، مثلا آقای ناصر شکرایی که کتاب‌های زیادی چاپ کرده. همینطور خودم نمیدونستم، بعد از سالها از طرف دوستان و از طرف خودشون به من پیغام رسید آقای مجید درخشانی مثلا شاگرد من بوده در دانشگاه. و گاهی اوقات فکر میکنم این بچه ها اون موقع چیکار میکردن که من بهشون تدریس میکردم. ولی نهایتا موسیقیدان ها و هنرمندان بسیار بسیار ارزشمندی در اون سالها کار میکردن و توی دانشکده وارد شدن که امروز افتخار من اینه که به هر حال یه لحظاتی چند صباحی چند ترمی در خدمتشون بودم. من تا حدوداً سال 2018 سال پیش فقط در ایران بودم، فقط تدریس کردم، موزیک نوشتم و اصلا خارجم نرفته بودم. یعنی در واقع از 78 که اومدم 22 سال اینجا ایستاده بودم و نرفته بودم. تدریس من تدریس پیانو و تمام دروس خصوصی بود. دروسی مثل تئوری، هارمونی، کنترپوان، فرم، سازشناسی، سبک شناسی، میوزیک اپریشیشن و همینطور آهنگسازی. اینا رو من تدریس میکردم. بعض وقتا کلاس ها تعدادی شاگرد داشت و خب تعداد زیادی هنرجو از زیر دست من رد شده بود. این هنرجویانی که رد شده بودن بعدها که دانشکده ها شروع به کار کرد، دانشگاه آزاد، دانشگاه تهران و بعدش هم که دانشگاه هنر، یعنی خوشبختانه جزء هنرجویان و محصلین خیلی خوب این مؤسسات شدن و امروز تنها افتخاری که واسه من باقی مونده اینه که این موزیسین ها نهایتاً یه روزی ما افتخار کار و همکاری باشون رو داشتیم. دانشگاه هنر هیچ وقت از من دعوت نکرده به کار، نه فقط اونجا دانشکده هنرها و هیچ کدوم، ولی بچه هایی که اونجا هستند و کار میکنن، به خصوص در این سالهای اخیر مثلا آقای محمد رضا تفضلی از بچه های قدیم من هست و فوق العاده مبرز در کارش. ایشون سال گذشته دو سال پیش تقریبا یک بزرگداشتی برای من گرفت در دانشگاه هنر که یه چند تا از آثار من اجرا شد و یک روز سخنرانی و بحث و مطلب راجع به کارهای من بود. ولی غیر از این خیر.